سلام دوستای گلم، اومدیم با آموزش درست کردن یک کلم پلوی شیرازی. خب آب رو میذاریم جوش بیاد. همینجور که آب ما داره جوش میاد ما شروع میکنیم با خرد کردن کلم هامون. کلم ها هم میتونه کلم برگ باشه، هم میتونه کلم قمری باشه که من اینجا از کلم برگ استفاده کردم. برای درست کردن یک کلم پلو 4 نفره به یک نصف کلم ما نیاز داریم. سعی میکنیم کلم ها خیلی نازک، یک دست و باریک خرد بشن. خب برای درست کردن قلقلیامون نیاز به گوشت چرخی داریم. گوشت چرخی ما حدود 250 الی 300 گرم باشه کافیه. نمک، فلفل سیاه و زردچوبه و حتی فلفل قرمز هم اگر دوست دارین میتونیم اضافه کنیم، ولی حتما در این غذا از فلفل سیاه استفاده میکنیم. یک عدد پیاز متوسط که قبلا رنده کردیم و آب اونو گرفتیم به گوشت چرخیامون اضافه میکنیم و خوب اونها رو ورز میدیم. بعد مقداری آرد به گوشت چرخی ها اضافه می کنیم که البته هم میتونه آرد نخودچی باشه که من اینجا از آرد ساده استفاده کردم. خوب اونها رو به هم ورز میدیم. اضافه کردن آرد به این دلیل هستش که ما بتونیم قلقلیامون رو منسجمتر درست کنیم تا هنگام سرخ کردن از همدیگه وا نره. اونا رو به خوبی ورز میدیم. بعد از ورز دادن میایم حالا نوبت درست کردن قلقلیامونه. برای درست کردن قلقلی اندازه یک فندق باشه کافیه. هرچه قلقلی های ما کوچیکتر باشه ما تعداد بیشتری قلقلی داریم و اینها داخل غذای ما بیشتر پخش میشن و غذا رو خوشمزه تر و لذیذتر میکنن. سعی کنیم که قلقلیامون به یک اندازه باشه، سایزش کوچیک و بزرگ نباشه که داخل غذا زیباتر نشون بده. خب آب ما جوش اومد، ما اینجا برنج رو اضافه میکنیم. برای درست کردن یک پلو 4 نفره نیاز به 4 پیمونه برنج داریم. برنج رو از قبل تقریبا حدود 1 ساعت میخیسونیم تا خوب بلند و کشیده بشن. قلقلی ها که آماده شد حدود 10 الی 1 ربع اونها رو میذاریم داخل یخچال تا بافتشون منسجم تر بشه و موقع سرخ کردن از همدیگه وا نره. برای درست کردن کلم پلو سعی میکنیم که مقدار زردچوبه خیلی کم هم به آب برنجمون اضافه کنیم تا خوش رنگ تر بشه. خب اینجا روغن رو میذاریم حسابی داغ بشه. بعد قلقلی ها رو بهش اضافه میکنیم. اگر روغن ما داغ نباشه احتمال چسبیدن قلقلی ها به داخل قابلمه خیلی زیاده. خب اینجا برنج ما آماده آبکش کردنه. برنج رو آبکش میکنیم. از این ور هم قلقلی های ما نیاز به برگردوندن دارن. سعی کنیم که اونها رو آروم برگردونیم تا بافتشون خراب نشه. خب قلقلی های خوشگل ما آماده شدن. اونها رو از توی تابه جمع میکنیم. بعد از قلقلی ها الان نوبت سرخ کردن کلمامونه. کلم ها رو داخل همون تابه‌ای که روغن داشت همه اونها رو میریزیم.
اونا رو تفت میدیم تا بافتشون سبک و نرم بشه. اینجا دوباره زردچوبه، نمک، فلفل اضافه میکنیم تا کلم‌های ما خوش‌طعم‌تر بشن. به اندازه‌ای که بافت کلم سبک و نرم بشه کافیه. نباید بذاریم که کلم‌ها بسوزن یا طلای رنگ بشن. کلم‌های ما آماده شدن. الان نوبت درست کردن پلو زیبای ماست. خب ما برای ته‌دیگ میتونیم هم از سیب زمینی استفاده کنیم، هم از برگ کاهو، هم از تیک‌های نون. من اینجا از سیب زمینی استفاده کردم. این دیگه سلیقه‌ایه. خب مقداری برنج میریزیم ته قابلممون. خب اینجا میایم سبزی رو اضافه میکنیم. البته شما میتونید از سبزی معطر هم استفاده کنید. من اینجا از سبزی خشک استفاده کردم. سبزی‌هایی که برای درست کردن کلم پلو لازم هست رو داخل کپشن براتون می‌نویسم. یه لایه گوشت چرخی و یه لایه از کلمانمون رو می‌ریزیم. خب دوباره لایه بعدی به همین صورت برنج رو می‌ریزیم. کلم و گوشت چرخی و سبزی رو اضافه می‌کنیم. و لایه بعدی برنج رو به همین صورت اضافه می‌کنیم. برنج رو جمع می‌کنیم داخل قابلمه. برای دم کشیدن من معمولاً از دمکش استفاده می‌کنم تا غذا خیلی بهتر جا بیفته و دم بکشه. خب غذای ما کلم پلو خوشمزه ما آماده است. یک کلم پلوی خوشمزه لذیذ شیرازی. امیدوارم که از این غذای خوشمزه لذت ببرین.